ببخشید که اینو میگم، اما مامانت یعنی زنمو این مسئله بین شما دوتا رو خیلی بزرگ میکنه. لطفاً یه چیز دیگه بگو. من نمیخوام در این مورد باهات حرف بزنم. چه حرفی بزنم؟ این یه مسئله مهم در مورد زندگی شماست و تو نمیخوای راجع به این حرف بزنی. بی خیال، حمزه حاله بیگناهه. تو این همه سال تو استرالیا زندگی کردی و واسه یه همچین چیز کوچیکی واکنش نشون این میدی. یه چیز کوچیک نیست مریم. من از دروغ گفتنش عصبانیم، در حالی که ازش پرسیده بودم. خب باشه، حالا این مشکل حل شده. وقتی عصبانیت تموم بشه همه چی درست میشه. این خانم کوچولو چی داره بهت یاد میده؟ چیزی نیست مامان، فقط داشتیم حرف میزدیم. الو؟ باشه بابا، دارم میام. حمزه تو به حرفای امروز این نه مامان، لطفاً. دارم میرم سر کار. خداحافظ.